جدیدترین گوشی بالارده برند شیائومی اینجاست واسه بررسی. شیائومی 14T. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. اول از همه تشکر میکنم از فروشگاه موبایل سپاهان از اصفهان که این گوشی واسه بررسی در اختیارم گذاشت. آدرس پیج اینستاگرامشون رو همین پایین براتون میذارم. فروشگاه به شدت معتبریه، شما میتونید هم به صورت حضوری و هم به صورت آنلاین با خیال راحت ازشون خرید کنید. بدون معطلی بریم تو بررسی. میخوام دل و رودهشو براتون بکشم بیرون. اول از همه من باید تکلیف یه چیزی رو در مورد این گوشی اینجا مشخص کنم. متاسفانه توی خیلی از منابع معتبر به اشتباه گفته شده که این گوشی تمام پلاستیکیه، در صورتی که اصلا اینجوری نیستش. توی وبسایت رسمی شیائومی اعلام شده که فریم این گوشی از جنس آلومینیومه. حالا اسمش هم کار ندارم، ولی اینو بدونید که درجه سختی و مقاومتش خیلی بالاست. منتها یه روکش پلاستیکی روش کشیده شده که خطوط آنتنش پیدا نباشه و یه تفاوتی هم بین این و نسخه پرو ایجاد شده باشه. پنل پشتی این گوشی هم از جنس شیشه یا گلسه و اسمش هم پاندا ایکسه، یعنی این گوشی پلاستیکی نیستش. این گوشی از ترکیب فلز و شیشه ساخته شده. خب بریم سراغ خود گوشی. فرمش طراحیش تقریبا تخته، منتها تو بخش پشت جلو لبه های فرم یه مقدار خمیده است که حس خوش دستی بده. رنگش هم کاملا ماته که این خیلی خوبه، اثر انگشت اصلا نشون نمیده. سمت راست فرم دکمه پاور به علاوه دکمه تنظیم صداست که دکمه پاور یه طراحی براش مانند داره. انگشت خیلی خوب روی این دکمه میشینه، منتها خب هممون گوشیمون رو میذاریم توی قاب، اصلا میره زیر قاب. پایین گوشی درگاه تایپ C، اسپیکر اصلی، میکروفون اصلی و اسلات سیم کارتاست. سمت چپش هم هیچی نیست. بالای گوشی هم میکروفون دوم و مادون قرمزه. پنل پشتی گوشی هم بهتون گفتم جنسش از شیشه پاندا ایکس، طراحیش برخلاف نسل قبلی کاملا ماته که این واقعا خوبه. نسل قبلیش به شدت کثیف میشد، ولی این اصلا کثیفی و اثر انگشت نشون نمیده. طراحی قاب دوربینا یه چیز کاملا سلیقه‌ایه. یه عده خوششون میاد، یه عده میگن شبیه اجاق گازه. منتها من خودم حسی بهش نداشتم، یعنی حسم بهش خنثی بود و نه خیلی برام جذاب بود نه خیلی هم آزاردهنده. بیرون زدگی دوربینا هم 2 مرحله‌ای کاملا معقوله و در طول روزم اصلا به انگشتتون گیر نمیکنه و اذیت کننده نیستش. تو بخش جلویی هم صفحه نمایش با گوریلا گلاس 5 محافظت میشه که به نظرم واسه این محدوده قیمت این محافظت خیلی ضایعه. بابا دیگه حداقل یه ویکتوس پلاس چیزی روش میذاشتی، سال 2024. حالا دیگه چیزیه که هست. حاشیه‌های صفحه نمایش هم واقعا کمه، اما در حد حاشیه‌های صفحه نمایش پوکو X6 پرو نیستش. اون یکم حاشیه‌هاش کمتر بود، ولی خب حاشیه‌های صفحه نمایش این گوشی در برابر رقبای سامسونگیش واقعا پادشاهه. دوربین سلفی هم توی پانچول کوچولو اون بالا مرکز قرار گرفته، بالاترش هم خروجی صدای مخاطب و اسپیکر دومه. در مورد خوش‌دستی این گوشی هم بهتون بگم که فقط 193 گرم وزنشه و ضخامتش هم کمتر از 8 میلیمتره. منتها این فریمش که یه مقدار تخته باعث شده خیلی گوشی خوش‌دستی نباشه، ولی خب از اون طرف خیلی هم گوشی بد دستی نیستش. در این حال این گوشی از IP68 هم پشتیبانی میکنه که کاملا ضد آبه. منتها 1000 بار گفتم بازم میگم شما اصلا تستش هم نکنید. به طور کلی کیفیت ساخت این گوشی بجز محافظت صفحه نمایشش که با گوریلا گلاس 5 بقیهش به نظرم خیلی خوبه. از نظر ظاهری هم من حسم بهش خنثی بود، خیلی دوستش نداشتم، خیلی هم ازش بدم نیومد. صفحه نمایش این گوشی از نوع امولد 144 هرتزیه، ابعادش هم 6.67 اینچه و اینکه 12 بیتیه، یعنی میتونه 68 میلیارد رنگو نمایش بده. از فرمت HDR10 پلاس و دالبی ویژن هم پشتیبانی میکنه. روی کاغذ یه صفحه نمایش کاملا مجهزه، اما توی عمل چجوریه؟ دقت رنگی این صفحه نمایش رو من روی حالت پیشفرض که میشه اورجینال کالر پرو تستش کردم و واقعا دقت رنگیش عالیه. هیچ گونه انحراف رنگی من توش ندیدم. شما توی بخش تنظیمات صفحه نمایشم پروفایل‌های رنگی مختلف داری، یه دریا تنظیمات بهتون میده، میتونید تنظیماتشو هر جوری که دوست داشته باشید، رنگای این صفحه نمایشو هر جوری که دلخواه خودتون باشه تنظیم کنید. دریافت لمس این صفحه نمایش یا همون تاچ سامپلینگ ریتش هم از نوع 480 هرتزیه و در یک کلام میتونم بهتون بگم دریافت لمسش واقعا عالیه، به خصوص توی بازی کردن. زمانی که شما صفحه نمایش رو به سمت چپ و راست میچرخونی خیلی سریع به لمس انگشت پاسخ میده. در مورد کنترل رفرش ریتش هم بهتون بگم که 2 تا حالت داره. یکیش دیفالته که صفحه نمایش همیشه روی 120، زمانی که لمس انگشت با صفحه قطع بشه میاد روی 60 و روی حالت آلویز آن دیسپلی هم میاد روی 30 هرتز. اینو بهتون بگم که صفحه نمایش این گوشی 144 هرتزیه، ولی شما توی رابط کاربری اصلا 144 رو نمیبینی مگر یه سری برنامه‌های خاص مثل انتوتو بنچمارک. همه چیز تا اینجا خوبه تا زمانی که شما وارد برنامه یوتیوب
اینستاگرام یا مثلا تلگرام میشی. اینجا صفحه نمایش میاد روی 60 و یه تجربه بدی رو به آدم میده. شما فکر کن صفحه نمایش گوشیت 144 هرتزیه، بعد تو تلگرام صفحه نمایش نرم نیست. اما خب میشه این مشکل رو حلش کرد. روی حالت دوم که میشه کاستوم، من صفحه نمایش رو گذاشتم به صورت دستی روی حالت 144 و توی تنظیماتش این 3-4 تا برنامه رو تیکشو زدم که رفرش ریتش بیاد بالا و مشکلش حل شد. و اینم بهتون بگم که کنترل رفرش ریت روی حالت دستی هم دقیقاً مثل حالت دیفالته، یعنی لمس انگشت با صفحه قطع میشه میاد روی 60 و روی آلویز آن دیسپلی هم میاد روی 30. درخشندگی این صفحه نمایش هم کمپانی شیائومی گفته که میتونه به 4000 نیت برسه که البته مال شرایط خاص محتوای HDR باشه و اونم تازه یه قسمتی از صفحه نمایش به این حد شاید برسه. ولی روی حالت دستی زمانی که گزینه سان لایت مود روشن باشه، درخشندگی این صفحه نمایش بیش از 800 نیت میشه که واقعا توی محیط بسته اگه تا آخر زیادش کنی چشمتون میزنه، فوق العاده است. توی محیط بازم درخشندگی این صفحه نمایش میتونه به 1350 نیت برسه که شما تمامی محتواها رو زیر نور مستقیم خورشید خیلی راحت میتونید توی این صفحه نمایش ببینید. در مورد کنترل نور صفحه نمایش این گوشی هم بهتون بگم که از نوع PWM با فرکانس 3840 هرتزه که این فوق العاده است. یعنی عملا اینجوریه که اگه شما چشم حساس هم داشته باشی به هیچ عنوان چشمت اذیت نمیشه. و نکته مثبتش هم اینه که تو نور کمم این فرکانس رو تا حد بالایی حفظ میکنه که این واقعا فوق العاده است. در کل صفحه نمایش این گوشی به نظرم یکی از نقاط قوتشه و واقعا عالیه. مونتا تو بخش کنترل رفرش ریت به نظرم میتونست یکم بهتر باشه. تو بخش امنیت سنسور اثر انگشت این گوشی از نوع اپتیکال زیر صفحه نمایشه، جاش یکم پایینه ولی عملکردش واقعا خوبه. دیگه خودتون میدونید سنسورهای اثر انگشت اپتیکال گوشی‌های شیائومی عملکرد خوب و سریع دارن. تو بخش اسپیکر این گوشی روی خودش 2 تا اسپیکر داره، یه دونه پایین یه دونه بالا و از دالبی اتموس هم پشتیبانی میکنه. کیفیت، کوالیتی، شفافیت در حد قابل قبوله. بلندی صداش هم در حد قابل قبوله. بیس هم اونچنان نمیزنه. خیلی با اسپیکراش من حال نکردم حقیقتا. میتونم بگم اسپیکراش معمولیه رو به خوبه. انتظارم بیشتر بود ولی خب معمولیه. خب بریم سراغ بخش سخت افزار، جایی که همیشه توی گوشی‌های سری تی شیائومی یه سخت افزار خوب می‌بینیم. پردازنده این گوشی مدیاتک دایمنسیتی 8300 اولتراست، دقیقاً همون پردازنده‌ای که روی پوکو X6 پرو شیائومی هم بودش. نوع حافظه از نوع UFS 4. این گوشی 512 گیگ حافظه داخلی و 12 گیگ رم داره. توی عملکرد روزمره که واقعاً برای شوخی همه کارهای روزمره شما رو خیلی راحت و نرم و روون انجام میده. توی اجرای بازی من چند روز پیش تست گیمش رو گذاشتم، بازی گنشین ایمپکت، پابجی و کال آف دیوتی رو روش اجرا کردم. گنشین ایمپکت رو میتونه روی 60 فریم، من باش بازی کردم روی گرافیک مدیوم و اجراش واقعاً خوب بود. کال آف دیوتی و پابجی هم میتونه تا 90 فریم اجرا کنه که عملکردش واقعاً عالی بود. در یک کلام منتها اگه بخوای در حین بازی اسکرین رکورد روشن کنی خیلی با این موضوع حال نمیکنه و بعد از 7-8 دقیقه هم گوشی داغ میشه و همین که شروع میکنه به لگ زدن. در مورد حرارتش هم گفتم، بذارید اینو بهتون بگم که یه سیستم دفع حرارت خیلی خوب روی این گوشی شیائومی گذاشته که حرارت رو توی تمامی نقاط گوشی پخش میکنه و اینجوری نیست که فقط یه نقطهش داغ بشه. عملکرد سیستم دفع حرارتش هم واقعا خوب بود و همه بازی‌ها رو اگر نخوای اسکرین رکورد روشن کنیم عین کره برات اجرا میکنه. دیگه خلاصه بهتون گفتم. حالا بریم سراغ تستایی که باهاش گرفتم. اولین تستی که ازش گرفتم گیک بنچ 6 که امتیاز بخش تک هسته‌ای شده 1404 و بخش چند هسته‌ای 4358. این امتیاز برای این پردازنده یکم کمه، به نظرم میتونست بهتر از این باشه ولی خب قابل قبوله. ولی روی حالت پرفورمنس اصلا میترکونه. بخش تک هسته‌ای میشه 1378 و بخش چند هسته‌ای 4296 که باید یه دست مریضات بهش بگم روی حالت پرفورمنس امتیازاتش کمتر شده و من واسم خیلی عجیب بود. تست بعدی انتوتو بنچمارک روی حالت نرمال شده 1,317,000 و روی حالت پرفورمنس شده 1,390,000. امتیاز خوبیه ولی روی پوکو X6 پرو با همین پردازنده من امتیاز بالاتری رو دیدم. تست بعدی هم تیردی مارکه که پایداری پردازنده گرافیکی شده 85% پایداری خوبیه و مهمترین چیزش توی نمودار پایینشه. ببینید چقدر پایداری خودشو از اول تا آخر تست خوب تونسته حفظ کنه. و آخرین تستی هم که ازش گرفتم پایداری CPU
که روی حالت عادی شده 85%. و یه نکته دیگرم بهتون بگم که این پردازنده روی پوکو X6 پرو که این تستو ازش گرفتم، پایداریش یعنی میانگین پرفورمنسش از این گوشی بالاتر بود. در کل اگه بخوام سخت افزار این گوشی رو یه حرفی در موردش بزنم، یه مقدار روی دمای 65 درجه محدود شده. یعنی توی تستایی که داشتم میگرفتم دما رو نگاه میکردم، دما که به 65 درجه میرسید میفهمیدم داره محدود میشه. ببینید این محدودیت چیز خیلی بدی نیستش، ولی خب لازم دونستم بهتون بگم. و در کل سخت افزارش تمامی بازی ها و برنامه ها رو عین کره براتون اجرا میکنه، ولی بازم میگم اسکرین رکورد نباید روشن کنید. تو بخش نرم افزار این گوشی با اندروید 14 و هایپر او اس عرضه شده 4 سال آپدیت اندروید و 5 سال هم آپدیت امنیتی رو دریافت میکنه که از نظر آپدیت گیری واقعا خوبه. توی عملکرد روزمره هم من واقعا ازش راضی بودم. تمامی برنامه‌هایی که روی گوشی خودم بود و روی این گوشی هم نصب کردم و به صورت روزمره استفاده کردم، هیچ مشکلی هم باهاش نداشتم. اما برای اولین بار به گوشی‌های سری تی شیائومی هوش مصنوعی هم اضافه شده که عملکردش تقریبا شبیه همون گلکسی ای آی سامسونگه. چیزایی مثل مترجم خودکار، خلاصه کردن متن‌ها، تبدیل صدا به متن، یا مثلا شما بخوای یه سوژه رو از توی تصویر حذف کنی، این کارا رو انجام میده و خیلی شبیه به قابلیت‌های هوش مصنوعی سامسونگ. اما چیزی که توی این گوشی من متوجه شدم اینجوریه که انگار شیائومی نمیخواد کاربرهای معمولی و عادی با قابلیت‌های هوش مصنوعی این گوشی کار کنن. چرا؟ خیلی گنگش کرده، سختش کرده. براتون مثال میزنم. شما وقتی میخوای این قابلیت‌ها رو فعال کنی، باید بیای توی تنظیمات گزینه AI سرویس رو بزنی و یکی یکی اینا رو فعال کنی. اون سرکل تو سرچ هم داره که روی سامسونگه. بعدش مثلا شما یه عکسی داری، میخوای این اطراف تصویرتو درست کنی، اضافه ترش کنی تصویر رو، میای توی گالری روی گزینه ادیت میزنی، رو گزینه کراپ میزنی، یه گزینه سمت چپ هست اسمش AI اکسپنشنه. وقتی اینو میزنی تازه 800 مگابایت یه دونه پلاگین باید دانلود بشه تا این قابلیت برای شما فعال بشه. حالا شما میخوای یه سوژه رو از روی تصویرت با کمک هوش مصنوعی حذفش کنی، اون پایین گزینه اریز رو میزنی، تمامی قابلیت هایی که توی این صفحه نشون میده با بقیه گوشی‌های شیائومی دقیقاً یکیه. منتها اون بالا سمت راست یه گزینه پرو هستش که وقتی فعالش کنی قابلیت هوش مصنوعی برای این قسمت فعال میشه. خب شیائومی عزیز، این چه کاریه کردی؟ چرا انقدر گنگش کردی؟ من حس میکنم واسه اینکه سرورها شلوغ نشه اومده یه ذره گنگش کرده که همه نتونن ازش استفاده کنن. ولی خب در هر صورت این قابلیت ها هست و عملکردش هم خوبه. ظرفیت باتری این گوشی 5000 میلی آمپره و شارژر هم خدا رو شکر هنوز توی جعبش هستش. یه شارژر 67 واتی که اگه اینجا پیدا باشه میتونه تقریبا توی 52-53 دقیقه فول شارژش کنه. این شارژر رو من بذارم اینجا. عملکرد شارژدهیش اینجوری بود که من براتون مثال میزنم. 1 ساعت ویدیو یوتیوب با نت وای فای 7% مصرف شارژ داشت. 1 ساعت بازی پابجی روی 90 فرم با اینترنت وای فای 21% مصرف داشت و وبگردی هم باهاش داشتم. اینستا و تلگرام حدود 8-9% مصرف باتریش بود. شارژ دهیش اینجوریه که اگه شما استفادهتون نرمال رو به سنگین باشه 1 روز کامل رو بهتون شارژ میده، ولی اگه مثلا خیلی بخواین استفاده کنید دم عصر باید به شارژ دوباره متصلش کنید. شارژ دهیش خوبه ولی عالی نیست، ضعیف هم نیست. خب بریم سراغ بخش آخر این بررسی، بخش جذاب دوربین، جایی که کمپانی شیائومی با کمپانی بزرگ لایکا همکاری داشته که البته یه جاییش هم خوب در نیومده، حالا جلوتر بهتون میگم. دوربین اصلی این گوشی 50 مگاپیکسل ساخت سونی با f1.7 که از لرزشگیر اپتیکال و فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه. دوربین اولترا وایدش 13 مگاپیکسل ساخت اومنی ویژن با f2.2. دوربین تلفوتو 50 مگاپیکسل ساخت سامسونگ با f1.9 که میتونه تا 2 برابر زوم اپتیکال انجام بده. از فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه و لرزشگیرش هم الکتریکیه، یعنی لرزشگیر اپتیکال نداره. دوربین سلفی هم 32 مگاپیکسل ساخت سامسونگ با f2، فوکوس خودکار هم نداره. بریم سراغ عکسای روز و شب و ویدیوهاش ببینیم چی کار میکنه. کامل بهتون توضیح میدم. اول از همه اینو باید بهتون بگم که دوربینای پشتی این گوشی میتونن روی 2 حالت لایکا اوتنتیک و لایکا وایبرنت عکس بگیرن. حالت اوتنتیک دقت رنگیش اکثر اوقات بهتره، ولی 2 تا مشکل بزرگ داره. یکی اینکه گوشه‌های تصویر سیاه ثبت میشه و دومیش هم اینه که توی اکثر عکساش داینامیک رنجش به طرز وحشتناکی بده، یعنی فاصله این نقاط تاریک و روشن رو اصلا نمیتونه در بیاره. اما حالت
وایبرنت به جز دقت رنگیش که خیلی دقیق نیست، توی بقیه موارد عملکرد بهتری داره. پس تمامی عکسایی که در ادامه بهتون نشون میدم و روی حالت وایبرنت ثبت کردم. عکسای دوربین اولترا واید رنگا رو یکم غلیظ‌تر ثبت میکنه، اما اگه اون عکس توی محیطی ثبت بشه که آفتاب مستقیم تابیده باشه، دقت رنگیش یه مقدار بهتر میشه. دقیقاً مثل این عکسی که توی تصویر دارید میبینید. داینامیک رنج این عکس‌ها خوبه، نویز خیلی کم دیده میشه، جزئیات سوژه‌های نزدیک توی این عکس‌ها به وضوح مشخصه، ولی خب سوژه‌های دورتر یکم وضوحشون رو از دست دادن که با توجه به اینکه اولترا واید کاملا طبیعیه. عکسای دوربین اصلی به صورت پیش‌فرض 12.5 مگاپیکسل ثبت میشه. دقت رنگی این عکس‌ها هم توی اکثر مواقع درست نیست و رنگا رو غلیظ‌تر ثبت میکنه، ولی بازم اگه توی آفتاب مستقیم عکس گرفته بشه، دقت رنگیش بهتره. داینامیک رنج این عکس‌ها عالیه، سوژه‌های دور و نزدیک رو خیلی خوب پردازش میکنه، نویزش هم خیلی کمه. در کل عکسای دوربین اصلیش روی حالت پیش‌فرض واقعا خوبه. عکسای دوربین اصلی رو حالت 50 مگاپیکسل دقت رنگیش دقیقاً مثل حالت قبله، اما داینامیک رنج و وضوح تصویر اینجا حتی بهترم میشه. سوژه‌های نزدیک جزئیاتشون عالیه، ولی بافت سوژه‌های دورتر یکم از حالت عادی خارج شده که حقیقتا انتظار داشتم بهتر از این باشه، ولی در کل عکسش قابل قبوله. عکسای دوربین تلفوتو این گوشی هم به صورت پیش‌فرض 12.5 مگاپیکسل ثبت میشه. این دوربین کلا یه سرگردن از بقیه دوربیناش بهتره. من واقعا عاشق این دوربین شدم. انقدر سطح جزئیات این عکس عالیه که شما میتونی 70-80% روی عکس زوم کنی و از این حجم جزئیات لذت ببری. داینامیک رنج این عکس هم عالیه، نویز هم نداره، ولی تنها ایرادش همون دقت رنگیشه که همه چیز پررنگ‌تره. عکسای همین دوربین رو حالت 50 مگاپیکسل همه فاکتوراش دقیقاً مثل حالت قبله، با این تفاوت که الان ثبت جزئیاتش به مراتب بهتر میشه و شما میتونی راحت 100% روی این عکس زوم کنی و لذتش رو ببری. من اگه 500 تا عکس با این گوشی گرفتم، 450 تاش با همین دوربین بوده. واقعاً خوب عکس میگیره. اما این دوربین روی زومای بالاتر چیکار میکنه بهتون میگم. عکسای با زوم 4 برابر انقدر خوب پردازش میشن و انقدر جزئیاتشون خوبه که انگار یه دوربین تله 4 برابر زوم این عکس‌ها رو گرفته. فقط در یک کلام بهتون میگم عکسای با زوم 4 برابرش فراتر از قیمت این گوشیه. عکسای با زوم 10 برابرش هم بسیار خوب پردازش میشه، ولی دیگه نمیشه روش زوم کرد چون جزئیاتش زود از دست میره، ولی قابل استفاده است. عکسای پورتری این گوشی هم با فاصله کانونی 23 35 50 و 75 میلیمتر گرفته میشه که فقط عکسای 23 و 50 میلیمترش خوبه چون با دوربین اصلی و تلفوتو ثبت شده و دیگه کراپ نمیشه. سطح جزئیات توی این عکس‌ها خوبه، جدا شدن سوژه از پس زمینه توی اکثر مواقع درسته، اما ایرادی که موقع ثبت پورتری توی این گوشی دیدم اینه که توی نورسنجی مشکل داره. شما دو تا عکس رو پشت سر هم توی یک حالت میگیری، یکیش خوبه، یکی دیگه‌اش به قدری سفید میشه که عکس میسوزه. در مورد سوژه‌های غیر انسانی هم عملکردش تا حد زیادی قابل قبوله. عکسای دوربین سلفی نسبت به نسل‌های قبلی بهتر شده، اما همچنان شارپنس و جزئیات تصویرش در حد گوشی‌های سامسونگ نیست. دقت رنگی و داینامیک رنج این عکس‌ها خوبه، قابل قبوله، نویزش هم خیلی کمه، ولی به نظرم همچنان جا داره توی نسل بعدی بهتر بشه. عکسای پورتری دوربین سلفی هم همه فاکتوراش دقیقاً مثل حالت قبله. جدا شدن سوژه از پس زمینه هم خوب انجام میشه. حقیقتاً من خیلی کم دیدم توی جدا شدن سوژه از پس زمینه سوتی بد بده. دوربین اصلی این گوشی میتونه تا کیفیت 4K 60 فریم ویدیو بگیره. دقت رنگی، داینامیک رنج و وضوح این ویدیوها خوبه. فوکوس کشی هم به شکلیه که سوژه حتما باید نصف تصویر رو بگیره تا روش فوکوس کنه. لرزشگیری هم تا جایی میتونه لرزش رو بگیره که نهایتا سریع راه برید. اگه بدوید ویدیو کلا به هم میریزه. دوربین اولترا واید نهایتا میتونه با کیفیت 4K 30 فریم ویدیو بگیره. دقت رنگیش خوبه، اما داینامیک رنجش از دوربین اصلی ضعیف‌تره. لرزشگیری هم توی این دوربین از نوع الکتریکیه، عملکردش از دوربین اصلی بهتره. اما وضوح این ویدیوها به شکلی نیست که مثلا بخوای توی مانیتورهای بزرگتر ببینی. وضوحش برای همون صفحه گوشی خوبه. ویدیوهای دوربین تلفوتو هم نهایتا تا کیفیت 4K 60 فریم میتونه ضبط بشه. وضوح این ویدیوها عالیه، دقت رنگی و داینامیک رنجش خیلی خوبه. فوکوس کشی هم خیلی نرم و حرفه‌ای انجام میشه. لرزشگیریش هم از نوع الکتریکیه که اگه آروم راه بری میتونه تنش‌های تصویر رو تا حد زیادی کنترل کنه. دوربین سلفی این گوشی هم نهایتا میتونه با کیفیت 4K 30 فریم ویدیو بگیره. من حقیقتا ویدیوهاشو بیشتر از عکساش دوست داشتم. رنگا رو نسبتا خوب ثبت میکنه. داینامیک رنجش خیلی جالب نیست، در حد قابل قبوله. شارپی تصویرش هم میتونم بگم خوبه. میدونید یکم توی نورسنجی کند عمل میکنه، یعنی اگه مثلا از توی جای پر نور بیای توی جای کم نور یه دفعه یه سکته ریز میزنه.
ولی در کل ویدیوهای دوربین سلفیش قابل قبوله. خب بریم سراغ عکسای شب. دوربین اولترا واید توی شب بدون حالت نایت مود یه همچین فاجعه‌ای رقم میزنه که فقط مشخصه یکی یه جایی یه عکسی گرفته، همین، هیچ چیز دیگه اینجا مشخص نیست. اما با فعال کردن حالت نایت مود عکس روشن‌تر میشه، نویزش کمتر میشه و جزئیات سوژه‌های نزدیک الان قابل رؤیته، ولی سوژه‌های دورتر همچنان حالت مبهم دارن. عکسای دوربین اصلی توی شب روشنایی و وضوحشون خیلی خوبه، نویز هم یکم توشون دیده میشه، ولی در کل بدون حالت نایت مود عکس خیلی خوبی گرفته که البته مدیون اف کم دوربینشه. با فعال کردن حالت نایت مود دقت رنگی عکس کاملا به هم میریزه و یه حاله قرمز میفته روی تصویر. حالا درسته که ثبت جزئیات بالاتر رفته، ولی دیگه نه اینکه بیای دقت رنگی عکس رو به هم بریزی. من از حالت نایت مود دوربین اصلیش خوشم نیومد. دوربین تلفوتو این گوشی رو توی شب من هر کاریش کردم عکس نمیگرفت و همون دوربین اصلی 2 برابر زوم دیجیتال میزد و عکس میگرفت که تنها مزیت این عکس روشنایی خوبشه، وگرنه جزئیاتش کاملا غیر طبیعیه. حالا سوالی که واسه من پیش اومد اینه که دوربین تلفوتو این گوشی افش 1.9 نور کافی خیلی خوب میتونه جذب کنه. اگه افش 2.5 بود به این رفتارش حق میدادم، ولی اینکه با اف پایین اینجوری محافظه‌کارانه رفتار میکنه واسم واقعا عجیب بود. حقیقتا شیائومی توی این بخش گند زده. اما زمانی که حالت نایت مود رو فعال کردم دوربین تلفوتو وارد میدون شد و یه چند تا عکس خوب گرفت. این عکس‌ها هم وضوحشون عالیه، هم دقت رنگیشون، نویزم اصلا دیده نمیشه، ولی من هنوزم نمیدونم چرا بدون حالت نایت مود عکس نمیگرفت این دوربین. دوربین سلفی هم توی شب روشنایی عکساش خوبه، ولی جزئیاتش خیلی جالب نیست. زمانی هم که با حالت نایت مود عکس گرفتم یه مقدار عکس روشن‌تر شد و سطح جزئیاتش هم یه کوچولو رفت بالاتر، اما زمانی که مشخصات عکس رو دیدم متوجه شدم سرعت شاتر تغییری نکرده و ایزو هم به جای اینکه بیاد پایین‌تر رفته بالاتر. پس نشون میده این جزئیات بیشتر حاصل دستکاری نرم افزاریه. عکسای پورتری این گوشی هم توی شب با همون 4 تا حالتی که بهتون گفتم ثبت میشه. آنچنان جزئیات خوبی هم نمیده، ولی خب میشه ازشون توی شبکه‌های اجتماعی استفاده کرد. اما اینجا هم هر کاری کردم دوربین تلفوتو روی حالت 50 میلیمتر عکس نمیگرفت. فقط یک بار، اونم روی حالت 75 میلیمتر، یه دونه عکس از ما گرفت. ویدیوهای دوربین اولترا واید توی شب اصلا وضوحشون خوب نیست، کشیدگی شدیدم توی تصویر به وجود میاد و دیگه چیزیه که دارید میبینید حقیقتا قابل استفاده هم نیست. ویدیوهای دوربین اصلی توی شب دقت رنگش عالیه، روشنایی و وضوحشون هم خوبه، ولی لرزشگیریش آنچنان عملکردش توی شب خوب نیست. فقط زمانی میتونه لرزشا رو بگیره که یه جای آروم وایساده باشید. ویدیوهای دوربین تلفوتو هم دقت رنگی و روشناییشون خوبه، اما لرزشگیریش افتضاحه. فقط در صورتی میشه توی شب باهاش یه ویدیو خوب گرفت که هم خودت ثابت باشی، هم از یه صحنه ثابت ویدیو بگیری. در کل دوربینای این گوشی بدون ایراد نیست، ولی نسبت به نسل قبلیش بهتر شده. عملکرد دوربینای این گوشی و توی نور روز من واقعا دوست داشتم، به خصوص دوربین تلفوتوش. خب اینم از بررسی شیائومی 14T. بخش جنبندیشو مثل همیشه میخوام خیلی ساده بهتون بگم. حقیقتا توی این چند روزی که این گوشی پیش من بود اصلا با S23 اولترا بازی نمی‌کردم. یعنی اگه میخوای بازی کنی بدون شک یکی از بهترین گزینه هاست. در کل گوشی خیلی خوبی بود، توی همه بخشا واقعا گوشی خوبی بود، من دوستش داشتم. اما اگر اولویت شماره 1 شما دوربینه، یعنی دوربین از همه چیز براتون مهمتره، یه 2-3 تومن بیشتر هزینه کنید S24 FE یا مثلا 7-8 تومن بیشتر هزینه کنید شیائومی 14T پرو بخرید. ببینید دوربینش خوبه. من واقعا دوربینشو به خصوص دوربین تلفوتوشو خیلی دوست داشتم، ولی عالی نیستش. امیدوارم که این بررسی براتون مفید بوده باشه. حتما ویدیو رو لایکش کنید. سوالی هم داشتید توی کامنت ها بپرسید. خیلی مخلصم.